شدنی موندنی با هم نمیشه. لای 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 لای. هموطنان گرامی، بینندگان عزیز، خدمت تک تک شما سلام عرض میکنم. برای همه شما آرزوی سربلندی، سلامتی و موفقیت دارم. با یکی دیگر از برنامه های پیک شادی در خدمت شما هستیم و با این امید و آرزوی همیشگی که برنامه مورد توجهتون قرار بگیره و ما رو در اوقات شاد شما سهیم و شریک بکنه، خنده رو به لبهای شما بیاره و شادی رو به دلهای شما. رشد و آگاهی مردم نگذاشت که یک حادثه تلخی به وجود بیاد. دو سه روزی است در سر سرمه خودی هرچی بوده سبایی گرفت سریحن در مسئله داخلی ملت ایران دخالت کردن به شما تو وقاحت مافوق تصور از اون زمینه هایی که توی رژیم رقابت بسیار شدیدی درش وجود داره و هر کدوم از مقامات رژیم در این زمینه برای خودشون سابسبک هستن و واقعا هر وقت هر کدومشون یه رکوردی میزنه زیاد دووم نمیاره و بلافاصله بقیه رو دست اون در وقاحت رکوردهای جدیدی از خودشون به جا میذارن. از جمله یک معاون اولی داره این پاسدار احمدی نژاد که جانداری است به نام پرویز داوودی. این داشت صحبت میکرد، گفت آمار خودکشی در جوامع غربی، آمریکا و ژاپن و کره جنوبی از حد متوسط بیشتر شده. حالا چرا داره این زمینه میچینه؟ بلافاصله بعدش، در حال حاضر تعداد زندانیان سیاسی، افسردگی و طلاق در جامعه ما نسبت به آنها بسیار کمتر است. حالا رو دست اینم در پررویی داریم. از جمله خبرگزاری ایسنا خود رژیم گزارش کرده که سفیر ایتالیا در تهران توسط مدیر کل غرب اروپا، غرب اروپای وزارت خارجه رژیم، احضار شد. مدیر کل غرب اروپا در این دیدار به کارگیری خشونت توسط پلیس ایتالیا علیه تظاهرکنندگان و مخالفان اجلاس گروه 8 در ایتالیا را محکوم و خواستار عمل به تعهدات بین المللی از سوی دولت این کشور شد. ولی این رکورد هم چندی نپایید و محمود رضا شیبانی معلوم الحال
سفیر رژیم در لبنان که خودش که حالا کی است و چی است و چه سوابق ننگینی داره بماند. اومد صحبت کرد، گفت فضای پس از انتخابات ایران، اینه حتی قبل از انتخابات هم نمیگه، همین پس از انتخابات، فضای پس از انتخابات ایران نمونه ای از جامعه است که الگوی درخشان دموکراسی و آزادی سیاسی است. این یکی دیگه فکر میکنم زبون رو بند میاره و آدم باید خود فکر بکنه که چی بگه که شایسته این باشه. شادی رو رو لبهام داریم، این رفیقم همه چیز میخوره، با یه اسکیت هی لیز میخوره، اون یکی هی ملغ میزنه، این یکی اسمارتیز میخوره. یکی بچه بازی در میاره، ادهای نازنازی در میاره، ما همه با غم و غصه بدیم، همه جور رفتیدنم بلدیم، پنجشنبه ها یه قراری داریم، بچه محلمونم میداریم، قشقش میخندیم و حال میکنیم، پیچ شادی رو دنبال میکنیم، پیچ شادی رو دنبال میکنیم، پیچ شادی رو دنبال میکنیم. یک آخوندی هست به نام شیخ مهدی، این برای طنزنویسا آشناست، شاید هم بینندگان عزیز پیک شادی به خاطر داشته باشن که یک بار در مورد کسانی که بنز رو میبینن و مقایسه اونها با کسانی که آخوند رو میبینن یه صحبتهایی کرده بود که پخش کردیم خدمتون. این بارم این یه حرفای دیگه ای زده و از جمله در خلال حرفای پرت و پلاش ضدیتش رو با هنر موسیقی به طور کامل به نمایش گذاشته. اجازه بدین یه مقدار حرفاشو بشنویم و بعد راجع به صحبت. چهار تا بچه مدزایی که معلوم نیست استادشون کیان، کجا درس خوندن، شروع میکنن ولی که چهار تا جمعون رو خودشون جمع کنن، یه سری مزخرفاتی را بله به هم بدافن ولی که شلوغش کنن. سینه میزدن و شعرش این بود: من که به شور و شینم طول صده حسینم. شما رو به خودم این شعره من مست مست مستم، من که حسین پرستم تو غلط کردی، اولا مزدی بیچا کردی حسین پرستی احمد. این شعر چیه میکنی؟ خب مردی که تو حالی حق داری چی میگی؟ بچه ها میگین چرا میگن آقا دیگه عشق وقتی ما قاطی میکنیم خلاص، خب قاطی میکنی کلده بزا تو دیوار، با ارگ رفتن مدانی میکنن، ارگ میزنه مدایی، سندور تو محراب مسجد گذاشتن و با سندور مدایی کرد. شما را به خدا اینقدر دین بدبخت شده، اینقدر دین قریب شده، اینقدر دین مظلوم شده که این موسیقی لعنتی رو تو محراب هم کشوندی، تو منبر هم رسوندی، تو روزه ها هم بردی، صدا و سیما بود که پر از موسیقیه، رادیو بود که پر از موسیقیه. ما نمیخوایم که اونها اون با سنتور جذب جلسات دین بشن، ما نمیخوایم ارگ باشه با مطربی و تنبک باشد برای صدا و سیما باشه برای اونو ارگ و این حرفا تو حسینیه جاش نیست، تو مسجد جاش نیست، چف زدن اینا در شأن امام دان اهل بیت نیست، چفا دون باشه برای عروسیات، سواد اون باشه برای باقا و چه میدونه ده بالا ها تو سر همچی میزنیم جغرافزت شو به هم میزنیم مردی که چی میگی تو؟ که حالا من تو جذبش کف بزنیم سود بکشیم، حالا سندور رو منبر بگذاریم، سندور تو محراب ببریم، مزاهی با فلوت و مزاهی با فلان، حالا من و شما رقاسی همون رو به نام دین تو جلسات دینی خودمون رو تقریه کنیم. اما علارغم این ظاهرسازی به نظر میرسه که خودشم با ریتم و حرکات دست و اینها چندان بیگانه نیست.
دکتر بزن بادر، فکر نکنین که من ترسیدم و این لرزم به سبب ترسم هست. نه، این لرزم مال مریضیه، مال آنفولانزه خوکیه، مال جنون گاویه، نمیدونم مال تب مرغیه. ولی با همه این احوال قربونت برم، سرور من، عزیز من، قربونت اون پیکلت برم. من که یک دو خاکشی دوست دارم. مرحوم عبوی همیشه میفرمودن بزن با دور. عرض میکردم بله، میفرمودن که تو منو به دریچه قلبت کشوندی، از اون دریچه دادی تو در و پشت سرت بستی. اگه بعض وقتا میبینی که شبام ناله میکنم به خاطر اینکه دستم مونده لای در. روشن شد یا یه دستی برات بذارم لای در تا بفهمی معنی ناله شبانه چیه. قربون اون هیکل دارم، عزیز من، سرور من، کوچیک آقا جان، من همه ما فقط یه قطره هستیم از اقیانوس دوستان. میخواستم از حضورتون بپرسم که بالاخره اوضاع چی میشه؟ با همین جنون گاوی و تب مرغی و آنفولانزای خوکی صفا کن، قدرش رو بدون، فکر نکن که فردا چی میشه. بعضی وقتا هست که آدم سوالش اینه که آخرش چی میشه، باز این خیلی خوبه. بعضی وقتا سوال اینه که فردا چی میشه. بوکس بازی کردی؟ بله آقای دکتر. بوکس بعضی وقتا آدم که میره تو رینگ سوالش اینه که من با این حریفی که دارم جلو میبینم آخرش بالاخره چی میشه، میزنم یا میخورم. این خیلی خوبه. ولی بعضی وقتا هست که یه حریفی بهت میفته که هر بار که دستش میبره عقب از خودت میپرسی این دست که بیاد جلو بشینه رو چونه من اون وقت چی میشه. میخوام بگم با هر عقب جلو رفتن دست طرف دلت بالا پایی میشه، دلت بیشتر میریزه تا فکت، اون وقت چادر بیچاره میشه. هی میگه کاش دوتا بزنه راحتم کنه از این وضعیت بدبختی بیاد بیرون. روشن شد یه دوتا کوک و آپرکات و اسپرینگ و از این حرفا برات بیام تا همچین اوضاع احوال جور مور بشه. مرحوم عبوی همیشه میفرمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله، میفرمودن که ساعت 3 نصف شب نشستی پشت کامیونت داری میری، شاگردت هم او کرادست خواب خوابه، برف هم داره میباره شدید، جاده فقط به اندازه یک کامیون را داره که تو داری میری، این بر دره اون بر صخره، یک کامیون دیگه سه برابر هیکل میبینی که از روبرو داره میاد. اولین کاری که باید بکنی چیه؟ اولین کارت اینه که این شاگردت رو بیدار میکنی، بهش میگی تون باش تون باش، بیدار شو، تصادف رو تماشا کن که تو عمرت ندیدی، دیگه هم همچین چیزی نمیبینی، دیگه هم هیچی نمیبینی، چون آخر عمرته. آیه دکتر بزن بادر، منو اقلا بیدار نمیکردی، میذاشید تو همون خواب تصادف میکردم. این چه مثالی بود که زدی؟ زیر دلمو خالی کردی آیه دکتر بزن بادر. نمیشه شما بالاخره یک دلی تو دل این امت همیشه در صحنه بذاریم با این جواباتون. حالا من نمیدونم اصلا سوال بعدی رو چطوری مطرح بکنم. یه نامه هست، البته که برای ما ننوشتن، ولی تو همه روزنامه ها چاپ شده، رنجنامه حسن فیروزآبادی سرلشکر بسیجی، رئیس ستاد کل نیروهای مسلح نظام. اوه لشکری که این سرش باشه، ببین تهش چه خبره. اس داره که با یه ترلی 18 شهر خب نمیتونی سوارش کنی باش دور بزنی، ولی شعور از این چیزا اصلا تو کارش نیست. آی دکتر، آخه به کی باید بگیم که رئیس صداد نخواستیم که توی این وضعیت ریزش رنجنامه بنویسه؟ این فیروزآبادی مشنگم از اوناست که وقتی ببینه شب اول قبل 62 تا فرشته میان سراغش، دوتاشون به خاطر اینکه سوال جواب بکنن، شستاشون به خاطر اینکه حالیش بکنن که معنی سوالات چیه. مرحوم عبوی همیشه میفرمودن بزن به حضور. عرض میکردم بله، میفرمودن اون چاوادار بدبختی رو مجسم کن که یه عمری کا و جو و یونجه داده به یه خری، اون روزی که باید بار ببره به جای که بار ببره میشینه رنجنامه مینویسه. حالا طرف گرفته میشه دیگه، ناکس رنجنامه رو که عمه مقام عظما میتونستن بنویسن، این همه هیکل گنده کردی که روز روزش رنجنامه بنویسی. ناکس البته حقم داره، چون که سوراخ موش مسئله هر کسی رو حل بکنه مسئله این یکی رو حل میکنه، این یکی یا چاه عمیق میخواد یا قنات که بره توش. یک نامه داریم از اجن که ایشون احمد جنتی، بله ایشون گفتن که من دیگه زبونم مو در آورد، از آقای دکتر بزن بادر بخوان که به مقام عظما بگن که باید قاطعیت بیشتری داشته باشن، با ترسورات نمیتونن نظام حفظ کنن. کاش که همه دنیا مال من بود اجن، با تو هم
کاش همه دو جنبال من بود که با یه لگد محکم تو رو میدخنه بهت بیرون که دیگه از این حرفای پرتا پلا نزنی. کشتی گرفتی نه؟ بله دکتر بودم. پلم رفتی؟ بله بله. پل شکرم خوردی؟ زیاد. پس میفهمی چی دارم میگم؟ بله. یه حریف هیکلدار خطرناک این هوا چارسونه مرچی هیکل بلندت کرده این گوسفندی که میخواد سرشو ببرن کوبیدت زمین نشسته رو سیده پرشیکرم داره میزنه تو هم اون زیر داری تراش تقلا میکنی که یه جوری خودتو حفظ بکنی. بعد یک لحظه چشم بیفته به بیرون میبینی که یه مگس اون طرف نشسته میگه حمله کن ضربش کن بزنش از این حرفای این همین حرفای عجل. اون وقت که دلت آتیش میگیره دوست داری که یه لحظه به یه حریفت بگی من ببرم الهی یه لحظه اجازه بده من بر میگردم من یک دقیقه برم یه جفت کشیده به این مگس بزنم من بر میگردم اینجا فقط میخوام اگه ضربه شدم یا گردنم شکست این یه جفت کشیده رو به این زده باشم که با خیال راحت با دقیقه دلی خالی شده ضربه بشم. الانم داستان این عجل نه مقام عظما خودش نمیدونه که به کدوم دردش بسازه یه هم میگه قاطعیت به خرج بده قاطعیت به خرج بده عجل بگه شادی بشنو من معترض به فریب این امامه های حدد رو دیدم که مله ها میذارم روی سر میبریم این بر بهتر کر باشی چه لباست مثل امامه های مله ها باشه دیوونه این ما میرسیم مثل دودو از بگه شادی میخوای ما هنگمونو پخش کنه بگه شادی آخوند جنایتکار محمدی گیلانی رو فکر می‌کنم به خصوص کسانی که سنشون قد میده که دهه 60 رو دیده باشن به یاد دارن. این همون جنایتکاری است که برای خوشامد خمینی خوناشام فرزندان مجاهد خودش رو اعدام کرد و به شدت منفور خاص و عام شد. حالا ببینیم وضع رژیم به چه نقطه‌ای رسیده و در چه وضعیت درب و داغونی هستن که پاسدار هزار تیر احمدی نژاد در پیسی بی سابقه ای که رژیم درش قرار گرفته رفته مدال عدالت داده به این جانور درنده. یعنی واقعا آدم میبینه که در و تخته خیلی خوب به هم جور در میان. اما این صحنه ای که رفته بهش مدال رو بدن از جنبه ای بسیار مضحک هم بود. احمدی نژاد با این عرض رو باشه که معمولا دور برش حرکت میکنن رفت بودن که مدال بدن به این طرف. این طرف هم برای این که بالاخره نشون بدن که دایناسوری که نفش قبر کردن یه علائم حیاتی از خودش نشون میده قرار شد یه حرفی بزنه. ظاهرم بهش گفته بودن که بیا از اسم محمود احمدی نژاد استفاده بکن و یه محمودی رو در تاریخ مثال بزن و خلاصه رو این صحبت کن. اونم سلطان محمود رو فقط این وسط گشت رو انتخاب کرد. یعنی دیگه خوشنامتر از سلطان محمود نه سواد اون میرسید نه وضعیت این اجازه میداد که مثالی بزنم. منتها همین جمله رو هم که بیاد اونو با سلطان محمود مقایسه بکنه انقدر عقب جلو کرد که انگار مثلا یه تریلی 18 چرخ رو توی کوچه باریک بخواد باش دور بزنه. هی محمود گفت و نتونست و گفت و نتونست و بعدم که گفت دیگه از خوشحالی که همچون جمله رو موفق شده بگه چندین بار تکرار کرد که تمامی این صحنه‌ای که چیده بودن به هم ریخت. وضعیت بسیار مضحکی گیر اومد. یعنی تقریبا یک خبر کامل تلویزیون رژیم صرف تلاش تقلاها یه جمعی شد برای اینکه این جمله رو از این جنایتکار بیرون بکشه. وجود ایشون به عدالت معنا میدن انشاءالله. قضات ما با تأثیر روش این سلف صالح بتوانند قضاوت اسلامی رو در طراز نظام اسلامی به این جایگاه متعالی برسانند. اعزاز به سوریه رسول الله اعزاز به خود اون طرف هم یا محمود عززتنی عززک الله بالدارین احترام کردی زوریه من اهل علم احترام کردی که یا محمود خطاب کرد سلطان محمود صلی الله علیه محمود بود و سمیه شما بود است
میا محمود عزیزتنا عزیز خلاف داریم از جمت و عزیزت زرگی بره خلیل به مقدم آوارک بیشون خاطره ما دارد که بیشون از کن یا محمود عزیزتنا از خلاف داریم. منظورم این بوده که یا محمود عزیز خلاف داریم. ما به حضرت رئیس جمهور محمود عرض بکنیم عزیز خلاف داریم. برمودن یا محمود عزیز خلاف همه عزیز زوریتنا عزیزک الله داره. یکی از همکاران طنز پردازمون قطعه طنز رو در همین رابطه تهیه کردن که با هم چه خوب که شد خاک به سرش حسابی در اومد پدرش هیچگی نمون دور و برش تخت ولایتش شده فدای سر گره خره آسیدالی تو خر سواری من خرم تو لوتی من اندرم حالا یکی نیست بهش بگه نونت نبود آبت نبود مناظرت واسه چی بود دکی گوره به گوری نفهمیدش مناظر زهره واسه دیدی چی انداخت تو کاسه حسابی زهرش شو هاشمی خنگ و خلش اونم داره میده هلش خوب میدونه اومده زیر جلش گفت که برن تیز بکنن فکر یه خون ریز بکنن مدال عدالتش بدن یه خود خجالتش بدن تا دردشو دوا کنه طلب دارو به پا کنه آسیدالی تو خر سواری من خرم تو لوتی من اندرم هفته گذشته اگر خاطرتون باشه قطعه رو دیدیم از صحبت‌های پاسدار احمدی نژاد مبنی بر اینکه خودش رو نماد و شاخص تغییر معرفی کرد. دوست عزیزمون هانی قطعه رو که مکنون خواهیم دید در همین رابطه برامون ارسال کردن که با هم این نظام هم من احمدی نژادم من کم شعار ندادم من با چماق مهرورزی ضد عدل و دادم من بگرد را بیاییم چون دیگه با آماده یک دو سه چار اینجا رو کره ما می نشینیم تا تو بشی پیدا دست به امام میسپارمه دارمه تو رو دارمه با
مردم دوست دارمه، آخر دست نمون نیست برمه. یکی باید بگم شکایتم رو، غلطی را به این دلایتم رو، حالا کجا ببندم این خرم رو، که دو غالم کنم اینم ترم رو. یه دنیای خبر شد از اون حال نزار، اگه رفتی عزیزم امام در انتظاره، اگه رفتی عزیزم امام در انتظاره. دارم برو دارم با اتون دوست دارم، آخرش دست امام نیست دارم. دارم برو دارم با اتون دوست دارم، آخرش دست امام نیست دارم. زمینه اتمی خوب نیست که یک نفر جدی رو بفرستیم حرفای ما رو با قاطعیت به دنیا اعلام بکنه. این پرویز داوودی فرستادن که آره ما سانتریفوژ داریم و اله و بله و سول آمیز و از این چیزا میگه. اتفاقا باید همین رو بفرستن. مرحوم بابوی همیشه میفرمودن بذار بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که به مار گفتن تو چرا اینجوری با قرائتوار حرکت میکنی؟ گو بابا تازه با قرائتوار حرکت میکنم همه از ما میترسن. ببین دیگه اگه نداشتم چه بود؟ اگه میدادیم یه آدم جدی بزنه که دو برابر بیشتر پس کلمو میزدن. یک سوال دیگه من دارم و اون اینه که چرا مقامات نظام هم میرن بالا میان پایین؟ یک دفعه مثلا میاد 10 نفر دستگیر میکنه، 10 نفر انگلیسی رو دستگیر میکنه، بعد شروع میکنه آزاد کردن اینا تک تک تک، آخرسر یک نفر رو نگه میداره. هر کار میکنه نمیتونم که همه چیز بگم. تو کوچه ما یکی بود که یه بار خیلی روداری کرد، وقتی که کتک خورد همچین مؤدب شده بود که به دیوانم که میخورد میگفت ببخشید. الان وضعیت نظام هم اینجوریه، از اون طرف میخواسته که یک قدمی برداره، رفته این کارمندای سفارت ها و اینا رو گرفته. بعد حالا حتما باید تو از دماغمون در بیاری که به چه وضعیتی افتادیم که الان کارمند سفارت یک کشور دیگه هم عصبی میکنه، ما میگیم ببخشید. آیه دکتر بزن بادر، قول حسین الهام سخنگوی کابینه آقا محمود با آقای رفسنجانی حمله کرد. سر کابینه بابا الهام، الهام چیه؟ کجدار مریض که میگن همین الهامه، هم کجه هم مریض. ولی آقای قول حسین الهام تو نامشون تأکید کردن که اگه آقای دکتر بزن بادرم قطع کردن شما ادامه نامه رو بخونین، چون من با ایشون مدت‌های مدید بودم تو کلاس استراتژی. بدبخت بود که تو کلاس استراتژی حکایت همون یارو بنای است که یه نامه براش اومد نوشته بود که بنای عزیز یادش بخیر که دوتایی دستای همون میگرفتیم تو خیابون با هم قدم میزدیم، تو منو خیلی دوست داشتی، امضا فرقون. اینم حالا شده فرقون ما. یک بسیجی سیلی خورده یک نامه جانسوز برای ما نوشته که اومدن ما و این پاسدارا و لباس شخصی ها و غیر زالک همه رو جمع کردن یه جا، قاطی پاتی شدیم با هم دیگه، اصلا سگ صاحب خودش رو نمیشناسه. این لباس شخصی اون بسیجی رو میگیره، اون یکی بسیجی چاقو میکنه تو شکم اون یکی لباس شخصی، اون پاسدار سر اون بسیجی رو میگیره میکوبه به دیوار. اصلا معلوم نیست خر تو خری است. ما چه کار باید بکنیم زیر دست این آقا مجتبی؟ ایشون نمیتونن اصلا سازمان بدن ما رو. آقا مجتبی رو برش کن بیچاره، اون داستان 1,600,000,000 دلار لندن هنوز از گلوش پایین نرفته، به خاطر همین بعد واسه گیج میزنه زیاد کاریش نداشته باشی. ولی بالاخره بسیجی رو میشه یه جوری تشخیص داد، اینجوری هم نیستن که قاطی بشن. من با یه سوال استراتژیکی و یک جواب استراتژیکی تر مسئله رو این پاشت کش برای جا میدازم. تو میدونی اگه 40 تا کله و 40 تا پاچه رو با هم بریزن تو دیک، از کجا میفهمی که کدوم کله مال کدوم پاچه است؟ خیلی ساخته های دکتر بودم با دو بسیجی دوری نمیشه تشخیص داد. میری این پاچه ها رو دونه دونه قلقلک میدی، هر پاچه ای رو که قلقلک دادی هر کله که خندید مال این پاچه هست. روشن شد یا یه قلقلکی بدم تا مشخص بشه. آفرین به دوراندیشه مقام عظما، از اول گفتن من مرجع شیعیان خارج کشورم، میدونستن که از داخل کشور آبی براشون گرم نمیشه، الان که داخل پشمی به کلاشون نمونده، بله پشمی به عمامه مبارکشون نمونده، بهتر نیست که پیروان خودشون تو خارج کشور بخوان که سیروار سرازیر بشن و صحنه رو به دست بگیرن؟ ایشین بابا تو هم حالت خوشه، همون تب مرغی و آنفولانزای خوکی و
نمیدونم جنون گاوی رو میگرفتی بهتر بود که اینجوری حرفای این طرف و طرف بزنی. همچین سیل وار را انداختی که انگار که تو خارج مثلا آب گرم سیل روون شده که تو داخل فقط آب گرم نمیشه. خب اونجا همین داستانه دیگه. مرحوم عبوی همیشه میفهمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفهمودن که به مگس گفتن زمستونا پیدا نیست، گفتا کسا تابستون چقدر حرمت و احترامم رو نگه داشتین که زمستونم برگردم. من فلواقع تو این اوضاع احوال خیلی دلنگرم از دست شما. شما خیلی ساده به مقام عظما داری میگی مگس. قربونت برم، وقتی که همینجوری داد میذارن گوساله تو خیابونا تو هیچی نمیگی، ککت نمیگزه. حالا ما یه مگس اونم گفتیم از خداشونه که امروز وضعیت مگس رو داشته باشن، که اقلا وقتی از اینجا بلند میشه مختصات نقطه فرود بعدیشو میدونه کجا قرار بشینه. آیه دکتر بلمادر خواهش میکنم یک لحظه به منم اجازه بده صحبتمو بکنم. یک لحظه بابا، مگه ما تو برنامه قبل ثابت نکردیم که ایشون نمیتونه گوساله باشه؟ به هزار یک دلیل خودت ثابت کردی که ایشون گوساله نیست. ایشون آقا مشتبه رو بزرگ کرده که به خودش بگن گوساله. آخر بلکه شادی رسیده هر کسی اونو دیده، خورشید لبخند و شادی روی قلبش تابیده. بلکه شادی که میان از جنبانه میشن، پای تیوی از خوشحالی تو بوسم جانه میشن. وای خدا خواب بودم. سلمان من از این انگشترهای طلا دستش نمیده. الو حاجی، شیش هچی کرد دلمون اشکنی. شما قسم خوردم کمرتو بشکنم. در خدمتم، خودتو معرفی کن. هیچکی نمیتونه منو بگیره حاجی. خسته نباشی. من ازت خواهش کردم منو درگیر کار جدیدی نکنی، تو هم به من قول دادی. ببین آقای نسبتاً خوشتیپ، تو تر امنیت اجتماعی که گیری پاچ کردی، حالا یه فیلم ساده بهت گفتیم بازی کنی، اونم در نقش نیروی انتظامی، تا اون قلب رعوف و احساسات پاکش رو به تصویر بکشی و برای مردم مجسم کنی. فهمیدی؟ دوست عزیز، تو که بهتر از هر کسی میدونی من الان شرایط روحی خوبی ندارم. اگه بحث شرایط روحی باشه که هممون داغونیم دیگه، تو روانی تر از سردار رادان که نیستی که. ها؟ پیش مردم باید محکم باشیم و بی احساس، ولی گریهامون رو یواشکی بکنیم. سخت خسروی قبول کن. بره ببینیم بابا، فهم میکنه یول به رنگره. بره بابا قربون شکلت برم، میرم پیش حاجی کاپور میگم اون برام بازی بکنه. تو باید شرایط روحی تو درست کن یول به رنگر یوگول. بابا آجی تو چقدر بی‌ظرفیتی. خب اگه تو تحمل این فشارهای نظامو نداشتی، خب بیخود کردی اومدی تو نیروی انتظامی. خب من میفهمم سخته، میفهمم. نمیفهم، هیچ کس نمیفهم، هیچ کس نمیتونه درک بکنه. خب بابا بابات نمیفهمه، هرچه دانش درمیه داره میگه گریه و بچه ننه اوچولو اوچولو. همچی فهم میکنه خیلی هم قشنگ داری بازی میکنی. این حاج کاپور داری بازی میکنی. آبا بشینه گریه تو بکنم میرم بشه حاج کاپور. زدی هم به خونه ها. سلمان، سلمان، الو. سلام، خواهش میکنم. بله، گوشی خدمتتون. سلمان، یه تلفن.
حاجی داری ظرف می‌شوری؟ واقعا چقدر برخورد ارزشی می‌کنی تو. الان تلفن جواب بدم اگر نمی‌شستم یه شکم سیر گریه می‌کردم. بله جان. الو سلام. امام شمایی؟ حاجی مار مهمونی خوشحال هستی؟ بله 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 نه میام در مرقد میبینمتون. در مرقد میبینمتون. بله. حاجی آقا مسکینی سلام برسونی. قربانت. بله بله. خدا امام بودا. ظرفا باید شسته بشن سلمان بیا سلمان بیا. بسیجی ظرف نمیشوره گوره بابات گوره بابات. اخمونشو کجا میری الان بیا الان بیا. میخوام برم قبر امام اینو به کسی نگیا. کی گفته این کار زنه وظیفه تو و منه. واقعا آجی عجب جمله‌ای گفتی ها. واقعا من خودم خیلی در تاثیر قرار گرفتم. اجازه من همینجا سریال رو قطع کنم روی بیرانی کنم عزیز. واقعا آجی دقت کرده باشین تو این یه جملهش مسئله تساوی زن و مرد اونم بعد از سالها حل کرد. واقعا واقعا آجی من الان جا داره که مشکه مشکه گریه کنم ولی خب چون تو سناریو نیومده باید بگم که رو حرف امام حرف نزن نچست به ما مثل کنن. چیه؟ نکو چیه؟ کس کرد تو جمع کن بینیم باشو باید بریم نهی از من کرد باشو بریم باشو نه شروع شد آستا؟ بله خانم محمد بود. بله حاجی اومدم یه لحظه. بله حاجی فرمایشی بود؟ لطف کنید به اون خانم بگید حداقل تو جلسه امتحان آدامس نجوه. ای وای حاجی ارزش های نظام به باد رفت. حتما میرم بهش میگم. ای وای ارزش های نظام خاک بر سرم. خواهرم حاجی چی گفت؟ گفت آها آدامس تو درست کن. نه نه حجاب تو بجو. با یادم رفت دستم گم کردم. آدامس ها من در نمیارم. ای بار ای عبار آقای میگه آدم سو در نمیارم. یکی اولاد ما برسه چی میگه؟ میگه آدم سو در نمیارم. ماشین گشت رو صدا کنیم فکر کنم آدم سو آدم سو باید کنکی باشه. آجی به اولاد ما برسه. آجی به آدم سو در نمیارم. آجی به اولاد ما برسه. یعنی چی؟ چه وضعشه؟ من اومدم امتحان بدم. ای بای میگه امتحان بدم. حاجی کجایی؟ ای بای میگه امتحان بدم. حاجی بیا امتحان بده. کجایی؟ خانم اینجا دانشگاهست. شما هم دانشجویید. دانشگاه قوانینی داره. یه دانشجو حق نداره طبق قانون دانشگاه اینجوری آدامس بجوره. حق نداره توی دانشگاه آرایش کنه. بله حق نداره نفس بکشه. حق نداره آب بخوره. همین شماها هستین که با جویدن آدامس ارزش‌های نظامو میجوین. فردا هم توف میکنین. 8 سال جنگ نکردیم که شماها آدامس بخورین که. حاج آقا حکم صادر کن. شما یا باید آدامستون بجویید یا باید امتحانتون بدید. این آخرین انتخابتونه. یا زندگی یا آدامس. آج آقا من خودم خیلی تحت تاثیر این برخورد ارزشیتون قرار گرفتم. واقعا خیلی رعوفانه برخورد کردید. من میخواستم بگم تو بچگی یه بار آدامس خوردم. آدامس باد کنه چی؟ سه بارم ترکوندمش. لطفا حکم برم صادر کنید منم به ترکونم. اسم تو چیه؟ آج آقا اسمشو من دارم. پروندهش اسمشو گوشت آناهیتا. چه اسم قشنگی هم داری خانم؟ اگه اینجوری اسم منم ماشالله تو خونه آناهیتا صدا میکنن. خانم دخترم من نگران شما هستم که این حرف رو میزنم. شما بهتره نگران خودتون باشید. آجابا عجب برخورد انسان دوستانه کردید. واقعا نیروی انتظامی از صبح تا شب کارش برخورد انسان دوستانه هست. ولی باید تو بهتون زده حال زده از اون زده حاله اعتحال بود. آجی بهتر چه فیلم هم اینجا ببندی. ولی خب من قبلش میخواستم تشکر کنم از این صدا و سیمای جمهوری اسلامی که این فیلم زده استقبالی رو ساختن. ما هم تو شرکت کردیم. آجی بیبریم بشیم به شکم سیر گریه کنیم. La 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 la
او با ملا شده بود بچه ها رو درس می داد. بدوین تنبلای بی سوال بشینین کتاب ها رو واز کنین ببن ببنبن که با ببن منل ببن چی که اینا ببن ببنا ببن ببنبن که با ببن منل ببن ببنا به بدو همشیره خوی بیسرم بازم انگار یکمی دیر اومدم بله مثل هر روز خیلی معذرت میخوام خب حالا بفرمایید خب دیگه شروع کنیم الف دوز بر اندو دوزیر اندو خرس رمال گوش کند دو پیش اون امنر اون بدوز بر بنو دوزیر بنو خاله سوسکه گوش کند دوزیر بنو دوزیر بنو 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 دو پیش بون بن بن بون جیم جیم دوز بر جنو دوزیر جنو دو پیش جون جن جن جون آی جیم دوز بر جنو دوزیر جنو دو پیش جون جن جن جون برعکس جون جن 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 چطور شده؟ جن آمده جن نه بابا خوش کجا رفت؟ با گمانم که زیر عبای ملا رفتم چی؟ زیر عبای من وای وای جن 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 وای وای جن ایران با ثبات‌ترین کشور جهان هست حتن مطن کچوله دکتاتور کچوله حال مقام ازنا تو این روزا چجوره نه یال داره نه کوپال بد چوری رفته از حال همش زیر لحافه عباش پر از شکافه رنگ تقلبی ساخت قرعه به نام تنداخت آخر بازی برده بود باخت بزنا دیگه خرفته اما مشو گرفته از شطور ولایت همین روزا میفته هاچین هاچین جفت با تو برچین چیز میخوره با یه اسکیت هی لیز میخوره اون یکی هی ملغ میزنه این یکی اسمارتیز میخوره یکی بچه بازی در میاره عدهای نازنازی در میاره ما همه با غم و غصه بدیم همه جور رسیدنم بلدیم پنجشنبه های قراری داریم بچه محلمونم میداریم قشقش میخندیم و حال میکنیم پیچ شادی رو دنبال میکنیم پیچ شادی رو دنبال میکنیم پیچ شادی رو دنبال میکنیم دوستان عزیز رسیدیم به پایان وقت برنامه این هفته
اجازه بدین قبل از خداحافظی آدرس ایمیل برنامه یادآوری بکنم. آدرس ما هست pekshadi@irantv.com و منتظر دریافت نکات، نظرات و قطعات طنز شما در همین آدرس هست. یک بار دیگه از بابت همراهیتون با برنامه پیک شادی بسیار ممنون و متشکر هستم. تا دیدار بعدی همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار. Shawty, la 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 la